تو این ویدیو قراره که از برلین بریم به سمت فرانکفورت، ولی نه با ماشین یا هواپیما، بلکه با ارزون ترین قطاری که توی زندگیم سوار شدم. همین مسیر رو با گرون ترین قطار آلمان از فرانکفورت برمیگردیم برلین. توی این مسیر با چالش‌های زیادی همراهیم. قراره این قطارها رو زیر سوال ببریم و ببینیم آیا ارزش داره با قطار سفر کنیم یا نه. ما قطارمون رو پیدا کردیم. دقیقاً دومیه، نوشته که فلیکس ترین 7:37 حرکت میکنه. یه خبر بدم دارم براتون. من الان چک کردم گوشی رو، دیدم یه اس ام اس برام اومده گفته که قطار ما 10 دقیقه دیرتر میاد. خدا رو شکر که 2-3 ساعت دیرتر نیومد. یه کاپوچینو هم گرفتم چون که حدس می‌زنم تو این قطار ارزون اصلا کافه اینا نباشه و ببینید چقدر اینجا کثیفه. اینجا شیر ریخته و کلا این میز کثیفه. نگاه کنید رو شکرام شیر ریخته. تو ایستگاه قطاریم دیگه، توقع دیگه هم نیست. قطار ما اومد و چه اتفاق جالبه. قطار قرار بود که دقیقاً از این سمت بیاد که الان خالیه، ولی یهویی اومدن برنامه رو عوض کردن و الان از این سمت اومده. چقدر سوار قطار شدن استرسیه. اوکی ما رسیدیم به واگن 5. یک کجاست این که رسیدیم به 10؟ رسیدیم به واگن 1. الان ساعت دقیقاً 7:47 است که ما سوار قطار شدیم. از همین الان قطار با تأخیر اومده. صندلی ما جلو بعد هر چه سرتر برسیم به صندلی ما. جای من دقیقاً همینجاست. جا برای چمدون بزرگ من نداره و الان من مجبور شدم چمدونمو دقیقاً اینجا بذارم و این قسمت اومدم حتی با زنجیرم بستم مخصوص این کاره که تو چمدونتو بتونی اینجا بذاری. خیلی مسخره است. از در و دیوار این قطار سر صدا میاد. ما بشینیم سر جامون. من فکر می‌کردم که اینجا حالا پریز برق چیزی باشه، ولی پریز برق هیچی نداریم. تنها چیزی که داریم میدونه میزه که کثیفه، اینجوری باز میشه روبرومون. یه دستگیر هم اینجا داریم با یه دستگیر اینجا. همین، هیچ چیز دیگه ای نداره. فقط امیدوارم که دستشویی داشته باشه، بعدم بتونم یه کافه یه چیزی بخورم. بعد ویو هم که اصلا ندارم. ویو من سمت چپ اینه، سمت جلو هم دقیقاً اینه. این پنجره‌ام خیلی کثیفه، اصلا هیچی معلوم نیست. بعد از چند دقیقه که تو قطار نشستیم، یه خانومی اومد و تیکتمون رو چک کرد. قیمت تیکت ما خودتون ببینید 46 یورو 98 سنت شد از برلین تا فرانکفورت. از این تیکت ارزونتر من پیدا نکردم. تقریبا ما نیم ساعته که تو قطاریم. دستشویی گرفته، بریم در به در دنبال دستشویی بریم. دستشویی اینجا کجاست؟ این قسمتی که مسافرا میشینن، دستشویی دقیقاً این گوشه است. بریم ببینیم که دستشویی چطوریه. درش از داخل باز میشه. نه خوبه. بچه نسبت به هواپیما خیلی بهتره. ما بریم داخل، یه قفل کنیم. اینم از دستشویی ارزون ترین قطاری که ما امروز سوار شدیم. یه ذره کثیفه. اصلا دوست ندارم ببینم که این چیه. دستمال کاغذی داره، خدا رو شکر. دستمال توالت هم داره. خیلی جا آدم میره مثلا این دو تا مورد نداره و این خیلی بده. از این دستشویی فلزی ها گذاشتن. آدمو یاد زندان میندازه خودش. کوچیک، نخلی ولی بسیار بسیار کثیف. از 1 تا 5 من به دستشوییش 2 میدم. اونقدر سر صدا زیاد بود که حتی خوابم نمیبرد و حوصله‌ام سر رفته بود. البته این بغلیم ایرپاد مکس گذاشته بود. واسه همینم کنجکاو شدم تا یه تست جالب بگیرم. الان میخوام صدا رو با میکروفون گوشیم اندازه‌گیری کنم و ببینم که صدای داخل کابین، یعنی جایی که من دقیقاً رو صندلی نشستم، چقدر هستش و آیا گوش منو اذیت میکنه یا نه. چون من گوشام دوتاش گرفته و به نظرم خیلی صداش زیاده. من اگه با ماشین خودم 140-50 کیلومتر اتوبان میرفتم این همه صدا نمیومد. واسه همین بچه‌ها ما یه دونه اپلیکیشن اینجا داریم که صدا رو برای ما توی واحد دسیبل اندازه‌گیری میکنه. آلودگی صوتی داخل کابین 71 دسیبل بود که من فکر می‌کردم از این رقمم بیشتر باشه. ما بالاخره یه جا پیدا کردیم که بغل پنجره باشه، ولی بازم یه چیزی که منو خیلی اذیت میکنه اینه که پنجره‌هاشون از بیرون بیش از حد کثیفن. یعنی من اگه صاحب این شرکت بودم چند نفر استخدام می‌کردم هر روز بیان پنجره رو از بیرون تمیز کنن که مسافر زره دلش باز بشه، یکم احساس خوب بهش دست بده. هر دفعه که سرمو می‌ذاشتم رو شیشه و می‌خواستم بخوابم، اینقدر قطار تکون می‌خورد که سرم تبدیل به حلیم می‌شد. اومدم یه ذره خودمو مشغول کنم و رفتم تو گوشیم. من الان به وای فای هم وصلم و وای فای اینجا اسمش همون فلیکس ترینه. ببینیم که تست انجام میده یا نه. که نه، ارور میده. من الان به وای فای وصلم ولی اینترنت اصلا وصل نیست. اینترنت خود گوشیم حداقل سرعتش 23 24 25 سرعت دانلودشه، ولی وای فای این قطار اصلا وصل هم نمیشه. یعنی بیش از حد قطار چرتیه. ولی بالاخره رسیدیم و ساعت الان دقیقاً 12:20 است. من تا یه اسکو قبل‌تر از اونجایی که بعد میرسیدیم پیاده شدم. کلی وسیله و تجهیزات برای گیمینگ آورده بودم، ولی از یه طرف هم پریز برق نداشتیم و از طرف دیگه اصلا اینترنت نداشتیم. یعنی من اصلا نمیتونستم حتی بازی کنم. تنها چیزی که زیاد بد نبود کیفیت صندلیش بود که به اونم از 1 تا 5 3 میدم. صحبت اینه که بریم سراغ قطار گرون که برگردیم برلین، ولی به مشکلی برخوردیم. قطار ما کنسل شده. البته دیر نمیاد، کنسل شده دیگه، چه بدتر. و یه قطار دیگه است که از اینجا ما رو مستقیم میبره برلین، اونم 5 دقیقه دیرتر میرسه. واقعا باورم نمیشه. گرونترین و خفن‌ترین قطار آلمانم تأخیر داره. اونقدر راه رفتم که زیر پام علف سبز شد. ما الان اومدیم که با یه قطار معمولی از اینجایی که هستیم بریم سمت فرانکفورت، که از فرانکفورت بریم برلین. قرار بود ساعت 6:35 قطار ما بیاد که دوباره تأخیر خورده. 6:35
35 دقیقه شده 6 و 51 دقیقه. قطار ارزونه به موقع اومد، راحت هم رسیدم. قطار فرست کلاس ما تا الان کردن تو پاچمون، یعنی اصلا نیستش، نیومد. من قطار فرست کلاسی ندیدم، من اینجا اصلا قطار گرونی ندیدم. خیلی بده. ما بالاخره تونستیم یه قطار گیر بیاریم. الان ساعت 7:15 دقیقاً 1 ساعت و نیمه که منتظریم. صندلی نیست برای نشستن، بغل توالتیم دقیقاً. اینم از قطار فرست کلاس ما اومدیم قسمت فرست کلاس. اینجا تونستیم به زور 2 تا صندلی پیدا کنیم بشینیم. پایین همه دم در توالت نشسته بودن. یه ایده زد بزنم، گفتم من تیکتم که برای فرست کلاس بود. این قطاره خب اون قطار نیست که ما بعد سوار می‌شدیم، ولی گفتم میرم اینجا میشینم. هر کی هم چیزی گفت اصلا بعد میرینم بهشون، چون که مخاطر من نبودم که قطار اولی کنسل شده دیگه. بچا اینم از جامون نشستیم کنار پنجره. یه میزم اینجا داره با پریز برق. 40 دقیقه دیگه میرسیم فرانکفورت. بعد از فرانکفورت مستقیم سوار قطار میشیم تا برلین و میرسیم به خونه. بعد از این همه قطار سواری و تأخیرایی که داشت قراره بریم خونه. الان بریم سراغ تفاوت تیکت فرست کلاس با تیکت معمولی. بچا تنها تفاوتی که تیکت ما داره اینه که نگاه کنید، یه میز اینجا داره که میزش تاشوه. قسمتی که پایین معمولیه میزش ثابته و تاشو نیست. سطل آشغال داریم که پایینم داره. پریزای برق داریم که حتی پریز برق هم قسمت معمولی داره. صندلی ما جنسش از چرمه و یه ذره پهن‌تره. تمام تفاوتش همینه. اونجا دارید می‌بینید مسافری که تو قسمت معمولی نشستن، ما هم اینجا الان تو قسمت فرست کلاس. این قطار نسبت به قطارهای قبلی خیلی راحت‌تر و تمیزتر بود و بعد از 3 ساعت تأخیر بالاخره رسیدیم فرانکفورت. الان ساعت 9 شبه. اگه قطارمون کنسل نمی‌شد و میومد، ما الان تو این تایم تو راه برلین بودیم و 2 ساعت و نیم دیگه میرسیدیم برلین. ولی الان ما تازه رسیدیم فرانکفورت. تقریبا 2 ساعت و نیم دیگه بعد توی ایستگاه قطار منتظر بمونیم تا قطار بعدی بیاد و صبح برسیم برلین. ولی خب قسمت شد ما اینجا فرست کلاس دی بی هم تست کنیم و قطار بعدی آی سی. شنیدم که آی سی خیلی از دی بی بهتره. شنیدم حتی رستوران داره، بار داره. دیگه حالم داشت از قطار به هم میخورد. 2 روز تمام درگیر قطار بودم و دلم برای خونه و گیم زدن تنگ شده بود. با اینکه نفری 240 یورو بابت تیکت قطار فرست کلاسمون داده بودیم، بازم قطارمون دیر اومد و حسابی الاف شدیم. بالاخره رسیدیم. خیلی حس خوبیه. بچه‌ها چقدر اینجا خلوته. ما بالاخره اومدیم توی قطار و نشستیم سر جامون. اون قطار قبلی که ما سوار شدیم دی بیه، به نظر من اون یه ذره شیک‌تر از اینجا بود. اینجا یکم دیزاینش قدیمیه، یه جوری. از میزا شروع کنیم. بچه‌ها میزا اینم تاشوه، اینجوریه. اینورم تا میشه به این صورت. برای اینه که مثلا جا بیشتر بتونی داشته باشی. آشغالدونیش دقیقاً این وسطه. این بغل هم پریز برق داریم. برای هر صندلی یه دونه پریز برق گذاشتن. بسیار کثیفه و علاوه بر اون یه لامپ هم اینجا دقیقاً بالا سرت داری که اگه بخواید کتابی چیزی بخونید راحت باشید. صندلیاش چرمه. اینجا زده 1 یعنی فرست کلاس. اینم از دستگیره صندلیشه که راحت تا میشه و یه آپشن خیلی خفن داره این صندلی. اونم اینه که این دستگیره رو اگه بکشی نگاه کنید میتونی برای خود لم بدی یا بخوابی. بعد از این همه بدبختی که داخل راهن کشیدیم، بالاخره میتونیم یکم ریلکس کنیم و به کارامون برسیم. پس بریم لپتاپو در بیاریم و یکم گیم بزنیم. من الان لپتاپم آوردم بیرون و از روی بیکاری من اومدم سرعت اینترنت اینجا رو تست کردم. یا خود سرعت دانلود 109 و سرعت آپلود 84. یه بار دیگه ما الان تست میکنیم. خودتون ببینید چقدر جالبه. یا خود بچه‌ها من الان به وای فای اینجا وصلم. اینجا قشنگ معلومه سرعت دانلود 106 103 104. اصلا برای من خیلی ساله. معمولا سرعت آپلود خیلی باید پایین باشه ولی اینجا خیلی بالاست. به 90 هم رسید. باورم نمیشه. سرعت آپلود 100، سرعت دانلود 107. پینگ اونم 29. یکی از خواستهای بزرگ من همیشه این بود که توی قطار برای خودم بازی کنم و الان به اون خواسته هم رسیدم. تو قطار ارزون اصلا نمیشد ولی توی قطار گرون راحت میشه. الان اصلا دستشویی نگرفتم. الان می‌خواستم برم دستشویی و گفتم که با هم بریم توالت اینجا هم تست کنیم. توالت اینجا دقیقاً بین واگناست. ببینیم که اینجا بیشتر جا داریم یا نه و چطوریه. و بهتر. اوکی؟ توالت اینجا آهنیه. اینجا فقط آینه داریم. یس. اینجا برای دست شستنه. یه توالت کوچیک و نقلیه. نه بده، نه خیلی لوکسه. یه چیز کاملا معمولیه که برای تو قطار کافیه. به دستشویی این قطار از 1 تا 5 3 میدم چون که از دستشویی قطار قبلی تمیزتر بود. به غذاشون از 1 تا 5 4 میدم چون که اینجا منیو غذایی داره و هر چی که بخوای میتونی سفارش بدی. وای فایش از 1 تا 5 بهش 2 میدم. یه امتیاز واسه اینکه این قطار وای فای داره و امتیاز دوم واسه اینکه اولش خیلی اینترنتش خوب بود ولی بعدش اینترنتش داغون بود ولی در کل میتونستم بازی کنم. حالا بریم ببینیم که داخل کابین اینجا چقدر صداش بلنده. انا اگه حرف نزنم قشنگ متوجه میشه که صدا اینجا چقدره.
تهش رفتیم روی 68 و نسبت به قطار ارزونه اوکی صداش خیلی کمتره. به کیفیت صندلیش هم واقعا 5 میدم، چون که من اینجا راحت فکر کنم 2 ساعت و نیم 3 ساعت قشنگ خوابیدم روی این صندلی و خیلی راحت بود. 5:43 صبح. ما قرار بود ساعت 10:30 دیشب برسیم برلین. الان ساعت تقریبا 6 صبح. بالاخره رسیدیم برلین. البته بعد از تقریبا 8 ساعت تاخیر. به نظر شما قطار ارزونه بهتر بود یا گرون؟ تو کامنت ها برام بنویسید.